هی بابا، گوشیمو توی خونه فراموش کردم. تو منو از دست دادی، همه چیو خراب کردی، ولی خودت حالیت نیست. چطوری؟ بعد مدت‌ها دارم میبینمت. زنده داشت سرین توی اتاقشه. دیدن آبجی که فقط یه بهانه است دختر. من که در واقع اومدم تو رو ببینم. بابا، پسرت خیلی دوست داشتنیه. به کی رفته؟ به داداش آرمان یا داداش فرهان؟ حرف دهنتو بفهم کاظم. کاظم! تو چطور جرأت کردی به تارا همچین حرفی بزنی؟ تو چطور جرأت کردی؟ ولش کن فرهان، ولش کن. من امروز بیخیالش نمیشم. اینجا چه خبره؟ به خاله زنگ بزنید بگید بیاد. اما به من بگو آخه چی شده؟ این آدم به تارا توهین کرده. کاظم فراموش کرده که الان تارا بی‌پناه نیست که هر چی دلش بخواد بتونه بهش بگه. اون الان زن منه. شوهرش هنوز زنده است برای بستن دهنای آدمایی مثل تو. باشه درسته، من با نصرت تماس میگیرم. بهش زنگ بزنی خودم باهاش صحبت میکنم. اگه این از اینجا بری تو هم برمیگردی خونه خالی. تو چرا گریه میکنی؟ چرا تو این خونه من همیشه دلیل حادثه میشم؟ چرا هر کی میاد اینجا به شخصیت من توهین میکنه؟ ببین تارا، تو الان همسر منی. هر کی بخواد به شخصیت توهین کنه منو مقابلش میبینه. هر کی بهت بد و بیراه بگه زبونشو از حلقومش در میارم. تو ارسلان الان مسئولیت منین. واسه همین نگران نباش. من به تو یا به شخصیتت نمیذارم کسی توهین کنه. الان شما برید سر کار. داره دیرتون میشه. بدون حرف زدن با خالی جایی نمیرم. فرهان، من میدونم الان خیلی عصبانی و نمیتونید عصبانیتتون رو کنترل کنید. اینجوری مسئله بزرگ میشه. مادر جون داره با خاله حرف میزنه. شما داره دیرتون میشه. لطفاً سر کارتون برین. باشه، اما تا وقتی که اون پسر عوضی اینجاست تو از اتاق بیرون نرو. من نمیخوام که نگاه هیزش به تو بیفته. تو بدشانسی منی بهتا. آدم ها تلاش میکنن از بدشانسی خلاص بشن، نه اینکه دلتنگش باشن. گیتی اگه با هم باشیم این بدشانسی میتونه تبدیل به خوششانسی بشه. آبجی کجاست؟ چه کار مهمی داره که با عجله گفت بیام؟ دسته گل به آب داده و خاله به خاطر همین گفته شما بیایید. خدا رو شکر فرهان سر کار رفته و الا اینقدر کتکش میزد که میمرد. وای آبجی، بچه‌ست نادونه، اشتباه ازش سر زده. به جای بخشیدنش مسئله رو بزرگتر میکنین. نصرت همین دفاع کردن ها و حمایت های بیجای همیشگیت این پسر رو به این حال و روز رسوند. این به هیچ کس احترام نمیذاره.
واقعا برای تربیتت متاسفم. اینقدر آزادی بهش دادی که زندگی آینده‌شو خراب کردی. کافیه آبجی. شما در مورد مشکل خونه خودتون حرف بزنید. به تربیت من کاری نداشته باشید. باشه. در مورد مشکل خونم حرف میزنم. پسرت دیگه حق نداره بیاد. من حضورشو نمیتونم توی این خونه تحمل کنم و فرهانم دوست نداره که این خونه بیاد. آبجی، شما خیلی عوض شدید. برای یه دختر غریبه با خانواده‌تون در میافتید. من هرچی میخواستم بگم همشو بهت گفتم. زرین از مادرت پذیرایی کن. چی؟ کاظم خیلی احمقه. ببینم الان آبجی چی گفت؟